حالا خلافه، به نظر من اشکال نداره. این ربا نیست، این تحدید مورد قرضه. یعنی مثل این مونه کسی فرض کنید یه مجلسی داره، میگه هر کی مجلس من میاد من به اون قرض میدم. یعنی به اینایی که میان مجلسش قرض میده. میگه من به هر کسی قرض نمیدم، مگر من به کسی قرض میدم که فرض کنید فلان کار رو میکنه. یه وقتی میگه من به کسی قرض میدم که پول به من میده یا میاد خونم رو جارو میکنه، نه این میشه ربا. اما اگر مورد قرض را محدود کرد، بعضی فرمودن اینم رباست. اما به نظر من نه، این ربا نیست. میگه من به کسی قرض میدم که بیاد پولشو پیش من 6 ماه بذاره، 3 ماه بذاره، 1 سال بذاره. این محدود کردن مورد قرضه، نه قرض جر نفع. قرض نفع نداره. یک کسی میگه من به سیدا قرض میدم مثلا، این رباست. یا یه سیدی که میگه من به عالما قرض میدم مثلا، یا یک کسی میگه من به کسای قرض میدم که نماز شب میخونن. محدود کردن مورد قرض ربا اسمش نیست. اما اگر یه چیزی سود ببره ازش، اون رباست.